هلو گایز، خیلی خوش اومدید به این ویدیو. علی اساساد هستم. یه سیستم گیمینگ بالا رده داریم با بودجه 103 تومان. سریع قطعات معرفی کنم، بریم سراغ آنباکس و اسمبلمون. یه ذره معرفیام طول می‌کشه چون قطعاتون نسبتاً جدیده. سی پی یو 13700 کیه، همون بسته‌بندیه که خیلی مشکوکه. بعد قراره کرمانشاه هم بره. مادربرد 11790 پلاس وای فای تاف ایسوز. میبینید مدلشو دیگه از اینجا DDR5. وقتی توی اسم D4 نمینویسته مدل برده ایسوس، یعنی که DDR5. رمامون هم DDR5 خریدیم دیگه. رمامون هم کورسیر ونجنس RGBه، درسته؟ رمامون هم ونجنس RGBه، فرکانس 5200 CL36. فرکانس حالا بالاتر هم میتونید بگین، ولی فرکانس خیلی بالا نگید. از 6400 به بالا یه جورایی روی هر مادربردی جواب نمیده. حتی مثلا خود ایسوس توی سایت اومده نوشته آقا با این مادربرد چه رمایی تا چه فرکانسی بخرید بهتره. دیگه مثلا 7200 تقریبا هیچ مادربردی ساپورت نمیکنه، مگه اینکه مثلا سری ماکسیموس بالا رده بگیرید. منظور این که الکی خرج اضافه واسه رم نکنید، فکر نکنید که. از 6400 به بالا میگم یه مقدار هزینه اضافیه دیگه. آره، خلاصه این فرکانس بالا رما یه مقدار آزمایشگاهیه، خیلی عملی نیستش که بخواین بگیرین رو استفاده بکنید. ما که کلا خودمون زیاد تمایل نداریم سمت DDR5 بریم، ولی خب دیگه حالا بچه‌ای که می‌خواید بخرین میگم بالا 6000 نرید بهتر. SSD هم 1 ترابایت M450 MSI گارانتی ماتریس جن 4. سرعتش با اون لکسار NM620 که تو هر ویدیو میدیدید تقریبا یکیه، ولی خب اون لکسار واقعا گرون شده، الان شاید دیگه خیلی به صرفه نباشه خریدش. اونم جن 3ه ولی میگم سرعتشون یکیه. حالا این هم SSD خوبیه، میگم گارانتی مادرید وارد کرده. ببندیم ببینیم چه جوریه نتیجه کار. کولر سی پی یو این زیره شما نمیبینین، حالا آنباکس کرده این ببینید. ML360 LV2 کولر مستره که 360 کیس هم میسید انتخاب کردیم که بتونیم بالا ببندیم. حالا اینشالله که 13700 کی خنک کنه اینشالله. فکر نکنم باز بتونه. LS720 که نمیتونست. آره LS720. خب این از کولر سی پی مون که باز کنیم ببینیم. این بسته‌بندی جدید کولر مستر هم هست که کلن جعبه‌هاشون با قبلی ها فرق میکنه. جعبه کیسی هم که برداشتیم S600 مسترتکه که یه مقدار از جلو که اصلا کلا با S500 فرق میکنه. این درش میخواستن یه سری باشه که راحت باز بسته نشه، که خیلی راحت باز بسته میشه با این از دل. حالا میگم دیگه اس انتخاب کردیم که صرفا رو سقفش 360 بتونیم نصب کنیم کولر رو. اینکه کولر آبی میخرید رفقا روی سقف نصبش خیلی بهتره و هوا رو از پایین به بالا به صورت بیرون از داخل به بیرون بده، خیلی بهتره که اینکه جلو وصل کنید و بیرون بخواد به داخل بده. میگم دیگه این فرقشون زیاده به نظر من. روی بالا روی سقف نصبش خیلی بهتره. اینا از کیس هم تا حالا نداشتیم، حالا یه بررسی کنیم آخر ویدیو نظرم درباره کیس هم میگم. یه تالا باش اصلا بل نکردم، ولی آخر ویدیو نظرم دربارش بهتون میگم. و اما کارت گرافیک 4070 Ti خیلی کارت گرافیک خوبیه. اول 4070 Ti قرار بود 4080 باشه، ولی خب دیگه یه ذره اعتراض کردن، یه ذره توی رسانه سر صدا کرد و شد 4070 Ti. ولی با 4080 تفاوت آنچنانی نداره از لحاظ قیمت. چرا خیلی تفاوت داره؟ از لحاظ کارایی پرفورمنس اختلاف چندانی با 4080 نداره، از 4070 هم که به مراتب خیلی قوی تر. کلا توی سیستم بالا ردتون 4070 Ti خوبه ببندید، ولی 4080 ترجیحا نگیرید و 4090 هم اگه پولتون میرسه بگیرید. آقا اینم کارت گرافیکمون که ایسو تاف هم هست و این هم تا حال نداشتیم. ببندیم تست گیماشو بگیریم، آخر ویدیو تست گیماش هم ببینید و یه مقایسه با 3090 بذار آقا سید. یه مقایسه با 3090 بذاریم از نسل قبل. و 6900 هم داشتیم دیگه تست گیماشو. 6900 هم قابل مقایسه است یا 3080 که قطعا شکست میده. بحث نیست، حالا مقایسهشو میتونیم هم ویدیو جداگانه بذاریم، همین که تای ویدیو ببینید تست جداگونش. خب این از قطعاتمون، بریم سراغ آنباکس و اسمبل و تست گیم و ادامه ویدیو. We'll be right back.
آها می‌خواستم نظرم در رو جعبه کیس بدم، جعبه کیس خیلی قابلی نبود مثلا. واقعا نتیجه این شد اگه S500 بخرید خیلی کیس بهتری نسبت به این S600 که جدیدتره. مثلا فناش RGB نبود و RGB معمولیه، کنترلر هم داره ولی خب حتی PWM هم نداشت که شما وصل کنید به مادر بود، یه مقدار خب ضعف دیگه. و اینکه زیاد حالا با RGB اش نرفتیم ببینیم میشه سینگی کرد که با بقیه RGB هم یه دستی رو بنا رو گفتن سینگ بشه یا نه. بگذاریم قطعات یه بار دیگه معرفی کنم. 13700 کی داشتیم، مادربرد Z790 پلاس وای فای تاف ایسوس، 32 رم 5200 کورسیر RGB ونجنس RGB، کولر اونم ML360 LV2 بود از کولر مستر که حالا دمای سی پی یو اینا هم تو تست ببینید. کیس اون S600 مستر تک، کارت گرافون C70Ti تاف ایسوس، یه ترابل SSD M450 MSI. دیگه چی نگفتم؟ پاور 1000 وات گیگابایت هم داشتیم. اصلا تو معرفی اول ویدیو گفتم پاور رو؟ خوبه. خب این شده از سیستممون با بودجه 103 میلیون تومان. خدمت شما. مبارک شد. تستش هم که ببینید دیگه بعد از صحبت‌های ارزنده شما. ارزنده بنده همه با هم ارزنده منظورشون دیگه.